بزن که از رفتارش چاقو مشکی واسه شمشیرش اینجا کبابی نارنج تهران هستش. ما بهترین کباب میزنیم. برید تو آشپزخونه لاین مختلف کباب میخوام بهتون نشون بدم. اینجا اول قسمت بسته‌بندیه که مشتری‌ها سفارش غذا میدن، اینجوری بسته‌بندی میشه. میاد میره دست مشتری. بریم حالا به همونه. اینجا خیلی شلوغه. ما واقعا چون کارمون آروم باشیم. اینجا لاین جوجه کبابامونه. اینجا بچه‌ها تازه دارن کباب جوجه رو میزنن. ما تنها کبابی هستیم تو قلب تهران که خودمون گوشت رو کشتار میکنیم، خودمون واسه خودمون تصدیق میشه چه گوشتی داشته باشیم. بهترین کیفیت گوشت هم برای خودمون. بچه‌ها منقل پخت و پزتون رو برم. این کباب خونابه 300 گرم وزن داشته. این هم کبابه لقمه مجلسی که 150 گرم وزن داشته. این هم جوجه ترش شمالیه. اینایی که میبینی مغز گردو، رب انار، نارنج و ادویه هستش. چلو کباب اصلش با این کره محلیه، کره که از آذربایجان، اقصی شهر مختلف با بهترین کیفیت میاد میخوره روی غذای مشتری میزنن حالشو میبرن. این هم لاین برنج ایرانی. اگه داریم چلو کباب یه دونه برنج ایرانی، اونم انواع نرمش. بزنید و بعدم حال کنید. بیا 5 تا لقمه بیا. چند تا؟ الان میاد. فاکتوراتون نگاه کنیم ببینید برگ دادی رفته برگ اونجا این فاکتورا نداره ببینید چنجه داری؟ دو تا برای فیشش برید و 6 تا خوبیدم خانگاه داشتی؟
حلوه پیتزا تو بده آبه جان چنجه داری بابا؟ چنجه؟ نه اینجا نداریم یه چنجه بذار یه چنجه هم میخوان؟ 8 کباب بده شما حکیم بده آبنامه چیه؟ خدا بریم خدا یه دونه داری میاد خب سینی بذار سینی سفید آره 3 تا سینی بذار نه 3 تا 12 کباب میخوای؟ بذار نه اینه بده به من آقا مشتبه اینه به من علاقی داره مرسی بزن قشنگ هم بزن که از رفتارش یواش من نباشی این 8 تا بود آقا جمالی این الباقی داره میاد خب من نگاه این الباقی داره یه لیست بزرگ دیگه بذار بیا ببینن 3 تا برنج حسارش هم بریم ماشاءالله آره بده دیگه 2 تا بانام یه 400 یه روی سینه باشه 2 تا بانام جواد جان تو میده یه برنج دیگه بکش ماشاءالله ای دیش خودم انشالله بده بیاد بخورم میده بارها یه برگه وایستا اسمام کوچیک تو سیغم لقمه بذار براش یه برنج بکش آقا سیب کباب بسته؟ سیب کباب بریز داره 2 تا دونه بریز بینم نه آقا جمالی برو نمیخوام لقمه داری؟ آره 2 تا لقمه بذار یه بانام یه نگی یه گلزار آقا جمالی کباب یه گل یه سینی بزرگ بذار گرد کباب خودش عکس خوبی استوری کنی اینا زیاد حرف میزنن ولی اینجا مرجع کباب ایرانه داشته باشید الان کبابا رو برد پیش داری؟ بیا چیه؟ یه برسه تبرک لقمه برای 4 تا میذاشتی ها؟ لقمه 10 تا گذاشت باری کرد نه رو به جا نیستم یه بگ بذار سلام بچه ها برگار میپز این 2 بار بعد تو آفیت بکنه یه نیم پز یه اول یه نیم پز تمام اوکی؟ باری کرد
آره بابا به قرآن الان نمیشونم چهار میام بودم ایوالله میدم 104 یه جو بگی که پشت بازو هم بیفته بچه ها پیش داریم به من بدید از این سعید هم بگی گرفته یا نه؟ نه گرفت یه جو بگی که بازوش هم بیفته اینجا سشاعه میگه آقای کشی کردم از سعید اینجا تنها کبابیه که اگر کباب بخوری طعم کوبیده 30 سال پیش میده اونم فقط با کله محلی حالا امتحانش با خودتون چطوری ماها؟ ایوالله جنگی بهم میگن برو پیش ماما آره کرد دادا ایوالله حرکتی بنده آمده بذار بالا یه سینی بذار بالا هکی آقا این چاقا وقتی نزدیک نیست می‌تونی شما تا اونجا ببرید. بسته نه بشینن یه گوشه چاقو مشکی واسه اون شمشیرش دو تا سلطانی گفتی؟ همون حکی بشم دو تا نه یکی یه دونه What?